به نام خداوند بخشنده مهربان. درباره دوران زندگی عمرو بن حمق خزاعی پیش از اسلام آگاهی چندانی در منابع تاریخی وجود ندارد، اما از آنجا که او از قبیله بزرگ خزاع بود نسبی شریف داشت. در همان سالهای نخستین دعوت پیامبر آوازه او را شنیده بود. سرانجام در سال صلح حدیبیه به محضر پیامبر رسید و در سایه گفتار و اخلاق حضرت اسلام آورد و از اصحاب صدیق و نزدیکان ایشان شد. روزی عمرو در سفری همراه با پیامبر بود. در مسیر برای حضرت آب کشید و آن حضرت را سیراب کرد. پیامبر در حق او چنین دعا کرد: خدایا او را از جوانیش بهره‌مند گردان. سیره‌نویسان گفتند که این دعا به شکلی شگفت تحقق یافت. عمرو تا بیش از 80 سالگی زندگی کرد، اما حتی یک تار موی سفید در چهرهش پیدا نشد. از این رو مردم او را مردی جوان و چهره نورانی می‌نامیدند. پس از رحلت رسول خدا، عمرو مدتی در شام، مصر و کوفه اقامت داشت. با گذشت زمان و مشاهده ستم‌ها از مخالفان سیاست‌های عثمان شد و در میان منتقدین بزرگ حکومت او جای گرفت. روزی جمعی از مخالفان سیاست عثمان که بیشتر از کوفه بودند، جلسه‌ای فراهم کردند تا عملکرد خلیفه و کارگزارانش را مورد بحث قرار دهند. حاکم کوفه گزارش این نشست را به عثمان رساند که همه آنها را به شام تبعید کنند، اما عمرو و گروهی از یاران به اعتراض از این تصمیم از کوفه به سوی مدینه رفتند تا با خود خلیفه گفتگو کنند. در مدینه فضای نارضایتی از عثمان به اوج رسیده بود. مردم از بخشش‌های بی‌حساب او به خویشاوندان بنی امیه و از فساد حاکمانی که بر بلادهای مختلف گماشته بود به خشم آمده بودند. عمرو بن حمق در کنار شماری از صحابه منتقد از جمله محمد بن ابیبکر، مالک اشتر و عمار یاسر برای بازگرداندن خلیفه به عدالت و سنت‌های پیامبر تلاش بسیار کردند. اما وقتی عثمان بر روش خود پافشاری کرد، ماجرا به شورش و محاصره خانه او انجامید. در روزی که خانه عثمان محاصره شد، گروهی از معترضان که بیشتر از مصر، کوفه و بصره بودند، به خانه عثمان وارد شدند. بنابر نقل‌های تاریخی، عمرو نیز در میان آن جمع حضور داشت. برخی منابع او را از ضاربان عثمان دانستند، هرچند درباره میزان نقش او میان منابع اختلاف وجود دارد. در روایت‌های تاریخی آمده است وقتی مردم به خانه عثمان وارد شدند، او را زخمی کردند و از پای افتاده بود. عمرو بن حمق بر سینه او نشست و 9 ضربه پیاپی بر بدنش فرود آورد. 3 ضربه برای رضای خدا و 6 ضربه دیگر را از سر خشم دانستند. بدین ترتیب عثمان با آن زخم‌ها جان سپرد و خلافت 6 سالش با شورش‌های مردم پایان یافت. پس از کشته شدن عثمان، بنی امیه به خونخواهی او برخاستند و بسیاری از یاران امام علی بعدها به جرم همکاری با شورشیان مورد تعقیب و قتل قرار گرفتند. با آغاز خلافت امیرالمومنین علی ابن ابی طالب، عمرو در زمره نزدیکترین و وفادارترین شیعیان حضرت قرار گرفت. در توصیف او گفتند او همان جایگاهی را برای امام علی داشت که سلمان فارسی برای پیامبر اسلام داشت. او از حواریون امام بود و در همه میدانها در رکاب حضرت شمشیر زد، از جمله جنگ‌های جمل، صفین و نهروان. در میان نبرد آنچنان پرصلابت و با ایمان می‌جنگید که امام علی خطاب به او فرمود: ای کاش در سپاه من 100 مرد چون تو بود. و سپس برای او دعا فرمودند: خدایا دلش را به تقوا روشن گردان و راه راست را بدو بنمایان. هنگامی که عمرو بن حمق در کوفه به محضر حضرت علی رسید، در رکاب ایشان اقامت گزید. امام در یک گفتگو خصوصی او را مخاطب خود قرار داد و فرمودند: ای عمرو، آیا خانه داری؟ عمرو گفت: بله مولای من. امام گفت: آن را بفروش و پولش را صرف قبیله اسد کن. بدان اگر من از دنیا بروم، به زودی به دنبال تو خواهند آمد و از دیان نیز تو را وادار می کنند که از کوفه به سوی موصل خارج شوی. امام ادامه دادند: در مسیرت به مردی نصرانی که فلج است برمیخوری، از او آب طلب می کنی و تو را سیراب می کند. او را به اسلام دعوت کن، احتمالاً اسلام می آورد. وقتی اسلام آورد، دستت را به زانویش بکش. او به اذن خدا شفا یافته، سالم از جای برمیخیزد و از تو پیروی خواهد کرد. در ادامه راه سپس به مردی نابینا برمیخوری که اون نیز به تو آب میرساند. به او بگو که معاویه به دنبال تو است و میخواهد تو را بکشد و او را به اسلام دعوت کن که قطعاً میپذیرد. سپس دستت را بر چشمان او بکش، به اذن خداوند بینا میشود. آن 2 نفر نصرانی شفا یافته تا پایان با تو خواهند بود و جسد تو را در زمین دفن خواهند کرد. در ادامه فرمودند: عمرو، به دیری در کنار نهری که مردم آن را دجله مینامند میرسی. در آنجا با صدیقی ملاقات خواهی کرد
که بهره از علوم عیسی مسیح دارد. هنگامی که لشکریان حاکم موصل به تو میرسند، امرو به همان راهب پناه میبری. راهب ابتدا امتناع میکند تا اینکه اسم اعظمی که به تو میآموزم بر زبان میآوری و در اثر آن ذکر آن منطقه که بر بلنداه بود پایین میآید. در آن هنگام راهب به شاگردش میگوید اکنون زمان مسیح نیست و پیامبر اسلام فوت کرده است و وصی محمد نیز به شهادت رسیده است، پس این مرد از حواریون آن جانب است. راهب با فروتنی از امرو تقاضای راهنمایی می‌کند. امرو می‌خواهد دو همراه او را نیز پناه دهد. در ادامه مسیر با توجه به پیشگویی‌های امام علی، راهب به تو هشدار می‌دهد که لشکر در راه است. امرو تو باید اسبت را سوار شوی و به غاری در کنار ساحل دجله بروی، جایی که در آن جن و انس فاسقی در آن اسکان دارد. وقتی که در آنجا پنهان شدی، یکی از جن‌های سرکش تو را شناسایی کرده و به شکل ماری سیاه در می‌آید و تو را می‌گزد. این نیش باعث ضعف شدید تو می‌شود و اسبت فرار می‌کند. دشمن با رد پای اسب به غار می‌رسد. سپس امام نقطه دقیق پایان کار را مشخص می‌کند. هنگامی که دشمن را در پایین غار دیدی، بیرون بیا و منتظر آنها بایست. در محلی که بین جاده و دجله قرار دارد، همانا خداوند آنجا را قبر و حرم تو قرار داده است. امرو تو تا آخرین توانت بجنگ، اما بر تو غلبه می‌کنند و سر از تنت جدا می‌کنند. این سر بریده بر نیزه می‌شود و به نزد معاویه می‌رود. پس از شهادت امیرالمومنین، امرو همچنان در میان پهلوانان و یاران ائمه باقی ماند و از یاران امام حسن شمرده شد. اما پس از آنکه امام حسن با معاویه صلح کرد و معاویه بر سراسر قلمرو اسلامی چیره شد، دوران سختی بر شیعیان آغاز گردید. زیاد بن ابی از سوی معاویه والی کوفه شد و فرمان یافت تا بزرگان شیعه را تحت تعقیب قرار دهد. معاویه به امرو امان نامه داد، اما با وجود این امان نامه فرمان قتل او را صادر کرد. این پیشگویی‌های امام علی دقیقاً محقق می شود. این سر اولین سری بود که در تاریخ اسلام از شهری به شهر دیگری منتقل می شد. زیاد این سر او را برای معاویه فرستاد. در دمشق آمنه بنت شرید همسر امرو در زندان معاویه بود. او را از مدینه آورده بودند تا فشار روحی زیادی بر مخالفان خود وارد کنند. روزی زندانبان با چهره‌ای بی‌تفاوت وارد شد و بسته‌ای را مقابلش انداخت. آمنه نگاهی انداخت و با دیدن آنچه در پارچه بود فریادی از درد کشید. آن سر شوهرش بود، کسی که تا آخرین لحظه نام علی را در دهان داشت و از حق مولایش دفاع کرد. آمنه با چشمای اشکبار سر را بلند کرد و گفت آن کس که این سر را برید خود نیز روزی چنین خواهد مرد. معاویه وقتی از این سخنان آگاه شد، دستور داد او را به دربار بیاورند. میان آن دو گفتگوی تند و پر از خشم در گرفت. آمنه بی‌پروا سخن گفت، بیان که از حاکم بزرگ شام بیمی به دل راه دهد. معاویه در برابر شجاعت آن زن تنها برای لحظه‌ای خاموش ماند. سپس رو برگرداند و دستور داد او را دوباره به زندان بازگردانند، اما دیگر هرگز لبخند نزد.